آیا می‌دانی چگونه از زبان قلب خود استفاده کنی تا بتوانی از حکمت درون آن بهره مند شوی؟ در سال 1991 دانشمندان در قلب انسان 40,000 سلول تخصصی کشف کردند که به آنها نوریدهای حسی میگویند. این سلولهای تخصصی در واقع کاملاً مشابه با سلولهای مغزی هستند، اما در مغز ما نیستند، بلکه در قلب ما قرار دارند و به دلیل تمرکز بالای این سلولها در قلب آن را اغلب مغز کوچک در قلب مینامند. این نوریدها که در سال 1991 کشف و در سال 1994 به آگاهی عموم رسیدند، به طور کاملا مستقل از نورون‌های مغزی ما فکر می‌کنند. این سلول‌های تخصصی در قلب ما حافظه مستقل از مغز سر ما دارند و کاملا مستقل از مغز سر هم یاد می‌گیرند. ما اینطور یاد گرفتیم که با مغز جمجمه خود فکر کنیم، احساس کنیم و به یاد بیاوریم. اما قلبمان چه؟ آیا می‌دانی چگونه از زبان قلب خود استفاده کنی تا بتوانی از حکمت و شهود قلبی خود بهره مند شوی؟ در مدرسه به ما یاد دادند که مغز مرکز کنترل بدن است و من فرض می‌کنم که تو هم همین را یاد گرفته ای. مغز قطعاً بسیار مهم است، اما اکنون می‌دانیم که مغز بسیاری از دستورات خود را از قلب ما می‌گیرد. قلب سیگنال هایی به مغز ارسال می‌کند و مغز به آنها واکنش نشان می‌دهد. حال تصور کن که ما بتوانیم از هر دو جهان بهره مند شویم و از قلب و مغزمان همزمان استفاده کنیم، یعنی سیستم عصبی در قلب و مغز را هماهنگ کنیم. وقتی که نوریدهای حسی در قلب را با نورون‌های مغزیمان هماهنگ کنیم، یک شبکه عصبی قدرتمند را ایجاد می‌کنیم و با این کار دریچه‌ای به تجربیات خارق‌العاده به روی خود باز می‌کنیم که در نوشته‌های عرفا، راهبان و شامان‌های سنت‌های بومی باستانی خوانده‌ایم. این تجربیات اغلب به نظر ما تجاربی عرفانی هستند که فقط افرادی خاص با توانایی‌های ویژه توانستند آنها را تجربه کنند. ولی در حقیقت همه ما از همان زمان که به این جهان آمدیم به طور کامل برای این قابلیت‌ها آمادگی داشته ایم. این قابلیت‌ها چیزی نیستند که به مرور زمان و به آرامی تکامل یافته باشد. این بدان معناست که بدن ما اصولاً این طور طراحی شده که این تجربیات را داشته باشیم و در زندگی روزمره از آن استفاده کنیم. در زمان باقی مانده ویدیو می‌خواهم این تجربه را با هم انجام دهیم. تجربه این که چگونه به این قابلیت خارق‌العاده دسترسی پیدا کنیم. به همین منظور من توضیحاتی برای چگونگی و چرایی با شما مرور می‌کنم و پس از آن در یک مراقبه چند دقیقه‌ای با همان را تجربه می‌کنیم. در حقیقت توانایی ما برای متصل شدن به قلب پیش نیاز و ضرورت برای رسیدن به همه تجربیات دیگر مثل حالات شهودی عمیق، دسترسی به ضمیر ناخودآگاه، پیشاگاهی‌ها و تجربه‌های دیگر است. و این چیز عجیبی نیست چون نوریدهای حسی در قلب ما قرار دارند. من ابتدا از تو خواهم خواست که چشمانت را ببندی تا توجه خود را از دنیای بیرون به دنیای درونت معطوف کنی. این اولین قدمی است که یک سیگنال بسیار قدرتمند به بدن تو ارسال می کند. پس از آن تو توجه خود را به درون خود متمرکز می کنی و من از تو خواهم خواست تا تمرکز را از ذهن به قلب خود منتقل کنی. بومیان آمریکایی اعتقاد دارند که وقتی که ما با دست خود به آرامی قلب ما را لمس می کنیم، ارتباط ما با قلب بسیار قدرتمند می شود. این کار را تو به طریقی که برای تو خوشایند است، خواه با یک دست باز یا با هر دو دست و انگشتان در هم و یا با یک انگشت مرکز قلب خود را لمس کن. کلید و دلیل این کار این است که هر جایی که بدنت را احساس یا لمس کنی، توجه تو به طور خودکار به آنجا معطوف می شود
بنابراین زمانی که میانه قلب خود یعنی جناق سینه را لمس می کنی، تمرکز تو مستقیما به سمت قلب تو جلب می شود. و وقتی که در قلب خود حضور پیدا می کنی، درست در اینجا باید کمی کنتر از معمول نفس بکشی تا آنجا که برای تو راحت است. شاید 5 ثانیه دم و 5 ثانیه بازدم. این کار به سادگی یک سیگنال قدرتمند دیگر را به بدن تو می‌فرستد. انسان نفسگیری خود را فقط وقتی که احساس امنیت می‌کند کنتر می‌کند. در زمانی که تو احساس می‌کنی که در موقعیتی امن هستی، این سیگنال امنیت که شما در قلبتان ایجاد می‌کنید در بدن شما نفوذ می‌کند و پیام شرایط امنیت را در آن پخش می‌کند و این موضوع تغییراتی در تولید مواد شیمیایی در بدن شما ایجاد می‌کند. ما این چیزها را انجام می‌دهیم تا تمرکزمان را از سر خود به قلب منتقل کنیم و نفس کشیدنمان که کمی کنتر است از قلب صورت بگیرد. یعنی طوری نفس می‌کشیم که احساس کنیم قلب ما نفس می‌کشد. به یاد داری آنچه را که در مورد نورون‌های حسی قلب گفتم؟ آنها بدون نیاز به مغز سر فکر می‌کنند، احساس می‌کنند و به خاطر می‌آورند. من از تو خواهم خواست تا احساس زیبا را در خود بیاوری و با قلب خود آن را تجربه کنی. و زمانی که این احساس در تو مستقر شد، سؤالی را از قلب خود می‌پرسی. سؤالی که تو جواب درست آن را نمی‌دانی. برای پاسخ نیاز به انتظار زیادی نخواهی داشت. قلب تو برای تو قصه نمیگوید. او کوتاه و روشن با تو حرف میزند. حالا اگر دوست داری ویدیو را لحظه‌ای نگه دار و مکان و حالتی راحت برای خود انتخاب کن. به حالت مراقبه روی صندلی یا زمین بنشین. ستون فقرات خود را صاف نگه دار و چشمان خود را ببند. حال توجه خود را به ناحیه قلب خود معطوف کن. قلب خود را در مرکز سینه تصور کن که جلو، پشت و کناره هایی دارد. حالا دست خود را آنطور که برای تو راحت و خوشایند است به نرمی روی جناق سینه و مرکز قلب خود قرار بده تا قلب خود را احساس کنی. حالا به تنفس خود یک ریتم آرام 5 ثانیه دم 5 ثانیه بازدم بده. 5 ثانیه دم 5 ثانیه بازدم. آرام نفس بکش. حالا زمان احساس خوب است. به یک لحظه خوب، یک شخص عزیز، یک حیوان خانگی ملوس و یک مکان خاص فکر کن.
که احساسی خوشایند مثل شادی، سپاسگزاری، احترام و یا لذت را در تو ایجاد می کند. این احساس را در قلب خود بیاور. همچنان آرام نفس بکش. 5 ثانیه دم، 5 ثانیه بازدم از طریق قلب خود. این احساس را در قلب خود احساس کن. احساس شادی، احساس امنیت، احساس سپاسگزاری، احساس لذت. حال این احساس را از قلب خود به همه بدن خود منتشر کن. از آن لذت ببر. بگذار تمام سلولهای تو، تمام وجود تو از این احساس خوب سرشار شود. لذت ببر در حالی که به آرامی در قلب خود نفس می‌کشی. حال لحظه‌ای پرسش خود را به خاطر بیاور. آن را در ذهن خود تصور کن و آنطور که دوست داری از قلب خود بپرس. برای این کار دقایقی زمان بگذار. سعی کن پرسش تو روشن و واضح باشد و تنفس آرام را فراموش نکن. حال به آرامی توجه خود را به اتاق بازگردان. به تنفس عادی خود بازگرد و به آرامی چشمانت را باز کن. نگاه خود را به نرمی به اطراف بچرخان و اجازه بده سر تو نیز نگاهت را دنبال کند. به لحظه حال و به اتاقی که در آن هستی برگرد. این احساس خوب را به خاطر بسپارو. از خودت و قلب خود برای این حس زیبا تشکر کن.